سلام بچه ها، چطورین؟ محمد ایسی هستم. امروز اومدم کامل ترین اخبار سیزن 4 کال آف دیوتی موبایل رو به شما اطلاع بدم. قبل از هر چیزی اومدن آلکاتراز توی وسط هفته رو به همه کال آف پلیر رو تبریک میگم. اولین خبر اینه که آپدیت 3 روز آینده میاد، ولی سیزن از پنجشنبه ساعت 3 صبح شروع میشه. دومین خبر بازگشت تمپلار متیکه که اینو همه میدونن که توی سیزن جدید قرار اتفاق میفته. سومین خبر اضافه شدن یک گردونه سریز جدید که طرح لاوا داره به بازیه که شامل 5 تا گانه که گانا شامل کیارم و کولت میشه و 3 تا گان خفن دیگه. چهارمین خبر ریمستر شدن مپ فایرینگ رنج کالافه توی مولتی که قراره توی سیزن جدید این مپ خیلی خوشگل بشه. اگه این اخبار به کارتون اومد ممنون میشم ویدیو ما رو لایک و چنل ما رو ساب کنید. خداحافظ.